بله برو. چه کار میکنی؟ جوار جمع میکنم. میگم بیا اینجا یک دقیقه بشی بیا. بیا. همه جمع کردی؟ آه. بیا. توی خوابمون یک بغلی بدونم من نازم. میگم بله. برم پیش خسور تو. خب. همین لیست خبری ها از این بگیرین سعی کنیم این چند تا خبری داره. که دل جمع شه ما پاکت ماکتا خور بستونیم بفهمیم که چند تا پاکت لازم داریم چند تا خبری وی داره از ما چند تا خبری میشه که می کلکتور بکنیم برار دیگه. خوبه بری پناه به خدا. بری. باش بزونم یک بغل بندازم علف. وی جوابمون دیدید تو. خب برو زود باش اکبن داده زود باش. یک بغل بزونم بیا. زود باش که برین کنه وقت میشه. میگم بلکه قبول کنه که گمده اینجا تعمیر یک زمین باغچه تیار کنه. خدا برین گپ بزنیم خود اینا بخیر. اگه قبول کنه که خیلی خوب میشه. خود اینا گپ بزنیم مرد قبول شد. گیلا سوریه گیلا چیکار میکنی؟ جور باشه شادمات خیلی جنگل دست بفشار نده نرمه شتنی دل خیلی چاول خوبه تیار هستی خیلی همین در کم گاهی وقت زد میکنه چی بابا خب میگم بابا حال مدل بابا میگم مدل جدید آماده میره ایواز کنی بیار من میتونم پیگوشی رد میکنم میگم ها کجا هم پیارتو کی؟ پیارتو باخچه برد علف با پیش گوشمانده گواه مطمئنی که با باغچه هم کی مطمئنه؟ تو مطمئنی که پیارتو با باغچه هم باغچه کی بکده باخچه؟ خسور من پیار من؟ آه چند تا باغچه 100 تا باغچه داره یک خره داره یک باغچه داره یک باغچه که از دست شما نداره دو تا گو شیری دو تا گورونی بریم من باغچه بریم و دیده شمسه 4 تا 5 تا میشخل مو تیاره نمای زندگی نامه خور بگی خود خبر داریم 4 5 تا میشخل مو که داریم گو داریم خره داریم یک باغچه داریم او هم به دیوار بریم با باغچه به پیارتو با باغچه هم بریم که ما کار دارم با باغچه به پیارتو خب ما هم انگار کنیم پیار منو نمیشه این موضوع با بچه ها مربوط نمیشه بیا تن بیا که خود ما بریم کجا بریم؟ باغچه خوبه بریم جلوش در بسته کو با خونه بگو من میرم بیا که بریم بسا بده نکن بعد بگو نکش عقل کمال کی یاد میگیری؟ هر وقت بخیری عروسی خود برو بگو زودی بیا بده کی بگو؟ با خونه بگو میرم من خود دومات کو اینا با باغچه بیا برو نه دیگه تو نمای اگه تو بگم با میاد درس رسی میکنه میگه نه آقا نه چه بد چیزی ببین چی میگی یه میته میگی که بیا از اینجا سی کنه سی بکنه و نکنه 4 5 روز بعد با حالت خورد سی میکنه 17 روز بعد تو بیا بالا ما پیش بابا بله بابا بله بیا مادم خوب کار کردن کن بودم دیگه یا الله سلام علیک سلام موندن نباشه ماما موندن نباشه بیا اینجا بیا ها بیا که یک بیا داده مسایه بابا ها یه گپ بگم دخ خونه میشیم نه چرا دخ شما ماما جان قرض از مزاحمت ما بیاندیم چند کلمه گپ داریم برای شما بگین گپ بگین ما به حساب امی ایدگولا گفتم امی مجلس بگیریم بخیر
انا حالا بیاندم پیش شما گفتم شما چند تا خبری داره می حساب خبری ها خود با ما بگین. بابا میل بعض موقع نمیشتن کم بلندتر اگه گپ بزنیم. خب شما کدوی تالار را گپ زدیم کجا پیشبینی کردیم ما که تا حال واقعیت تالار گپ نزدیم. خب ما پیش خود خوب مسئولیت کردیم گفتیم اگر اجازه شما باشه بمده باغ و باغچه خیلیه هم یک باغچه بگیریم به حساب مجلس اینجا برگزار شه. یعنی همی کار رنگ داره و باغ و باغچه هم خود شما فکر کنید. نه الان این تنسه کنیم ماما تالارا که هست مصرف بیجا اصراف میشه مصرف میشه باز ما و شما باغ و باغچه خیلی شکر همین جگاه یک مجلس خوبه بمده میگیریم. تا سبستا بیاری عوار کنی مردم اینجا عوار کنی همه خراب میشه سبستا. رمضان جان دوام گوشنگی زوف میکنه. خوب چیزی میگی همه مصرفی که بتونم دی میکنه مصرف خودش هم تالار میگیری. زبیدگاه قبول نمیکنه. او قبول کنه یا نه؟ مادر مه. اگه شما راضی باشین دخترم مشکل نداره دختر. وی کار رنگ نداره. همون چیزی که مصرف کنم تمیدی میکنم تالار بگی. یعنی مرم در نظر بگیرید که من چند تا خبری دارم چند تا ندارم. خب حال اگه ما خب به این خاطر من پیش شما آمدن که شما حداقل می حساب خبری ها خود بگین که ما هم لیست خود جمع زنیم که بریم بخیر تالار گپ زنیم و کال شما قبول نمیکنیم بعد تالار گپ زنیم و همین مصرف های اینا رو بفهمیم که چند نمیشه. فقط کوکو جیگر من خبری کم دارم 800 نفر خبری دارم. 800 تا کمه کوکو 800 نفر کمه کیه 800 نفر داریم کمه اینو اگه ما با شما دروغ بگیم ما میگیم دو طرفه 800 نفر نشه شما یک کم میگیم ما اگر همه خبری ها خبر کنم یکی از 2000 نفر میشه کوکو من بازم 800 نفر. بله اگه ما دروغ بگیم به شما ایمون بلا به گر نبانه که پیار ما با عمر ما ملا مچی در پیار ما یک لقمه نون ندیده. خب عروسی داده که ماممی نباشه دیگه مردم چی میگم اینا بخل کدای. عروسی تو گیلاگ میگیریم هر چند نفر که ما حساب خود بکردیم گفتیم شاید امکان داره از شما 200 تا 250 نفر از شما بشه 300 نفر همه با هم ما 600 نفر بابا براردمات خور بکرلا نیه کوکو همون به خدا پول نیه مصرف چرا بایم برو 250 نفر اول مثل من رقیف دیونه دارم. گیلک جانمی رفقات دیونه خود و مجلس خود خبر کن. من مجلس به کجا دارم من زن مایم من زن میدم من زن نمام من خلاص شده گیلک من مرتگه بزغال خوراله نمیده که چی میگم 200 نفر خبری گیلک داره 250 تا آه 200 همه بلوک سرگی مثلمه 250 نفر بفهمیدی 250 نفر ایت خبری داره 200 نفر عباس خبری داره دنبالی هم از من کوکو کوکو اگه یلد این بسته رو ترا میاره و سر میاره شما میگی لکو ما بسته مله ما میگیم مله نه 250 نفر خبری به عروسی خور خودش شما دل شما با دومات شما نمیسوزه دل شما با دومات شما نمیسوزه آخه ما کجا میگم پیار به خودتو دارم اگه دل به زن خری کردی نه فتخونی کردی هیدی ایودی نه نوروزی ایودی نه کدی کار کردی کاکا کال مدام با تو ماما جو اگه باشه ما می کارا رو همه رو انجام بدیم اگه پولی باشه حتی ما شما برارا یک میمونی خیشی ندیدم بازم من 800 نفر خبری و چی دارم خبری هیچی بابا هیچی نیه 800 نفر عمال برابر 80 نفر کو بابا اعتبار داره که شما میگن پاش میگم این تالاره که ما بگیریم این خبریا شما ما اصلا یک نفر هم اگر خبر نکنیم خب شما خبریا خور بشوریم به کوچه تالار هم لالا پا گپ بزنیم خود خسور ما باز تالار گپ بزنیم کجا شاید تالار هم با مشکل بخوریم دیگه اما از این تالارا بسنین که شه گروپای روشن میشه فقط میگی پریسه ماما جیگر ما خب بیگونه نیم که ما بیگونه باشیم همین دومات شما نمیست اولاد شما نه ظلم و زبادت نمیخوره نیه هیچی بابا ساد همین پولا رو مگه ما قرض کنیم از 100 جا بابا برین خیر 20 نفر کم کنیم چی میگی تو 20 نفر گیلا یعنی چند نفر کم کن در نظر شما نصف کنین خیره که شما هم بالاخره نصفی هم نصف هم 400 نفر میشه 400 نفر میشه البته خبریا چوکی نونه که نصف
یک شاید به خبری خود نسبت میکنم. 1000 خونه یکی 2 نفر کلانترار بگین خونهایی که خیلی دویش نزدیک چی نیام. میگم؟ چوب کن. یک شاید من خبری خود نسبت میکنم. چی شد؟ کدومی تالارایی که پایه نداره. یعنی محفل به من تالارایی که پایه پایه نداره. نداره. بابا خوب تالار پایه نداشته باشه یک دم خدای نکرده خاک به زبون شما خاک به زبون شما بابا بازم میگم خاک به زبون شما زد تالار به تسر ما چپشه. نه او تو چانسی ندارین که چپ بشه. لالا شما گپ زنین چانس دیگه. نداره که او خوب تالارا چپ ما هم نمیشه. نمیشه. خوب ما اون روز. خیر بینیم تشکر که میگذارم بالا ما رام کردیم دیگه حداقل. چیکار کنم دیگه همین خدمت خیر دست نمیاد دیگه چنده بابا خبری ما 400 نفر. چه هیچ چی نیه گردن بند باشه نه چینی تا خور شوردی میبینی گوریا پاک خلاص شو. و میفهمی با واسطه گل روی زیادم. خیر بینیم تشکر. دیگه دومات شما که بابا مثل یک شلغم یه ارزش نداره پیش شما. دومات می نه مرض ما که دست خیلی میه تا با صبح وز میودونه بالا سر از این جگه و گذشته یا دوغ میگذارم میخوره یوزه بدگک. خب رمضان جان بله. شما کی بخیر مجلس کو برام میندازونی. ما دیگه به خیر خوشی می کارام زودتر به خیر اجرا شه. پول مولی هم جامعه پیدا کنه ان شاء الله شب جمعه بخیر. بحشه و جامعه دیگه با پلو میزنم به بدن. خوبه دیگه. سه ما دیگه میره ماما جو زحمت کم میکنه. و چاشنه نمیسته که. سلامت باشه خیر بینیم. آره هم بابا ما به شرط تالار بی پایه باشه. بی پایه میگیریم برو هر مرادا قربم تالار بی پایه انجام. بله. تو به شرط از این رفیقا هستی میگم میری به شرط از این رفیقا سرقی خو کمتر خبر کنی خب خوبه. بریم خداحافظ مامان. خوش اومده. این لگ نمیری تو؟ کی؟ تو نمیری؟ نه دیگه شما نه دیگه بریم خداحافظ. خوش آمدی. خداحافظ. خوش آمدی برو تیاره دیگه امال بدید من دیگه. مرد تور بگیری دست من فشار نده. بابا همین دومات شما دست من میگیری فرو میشوره. خیره دیگه گالو. قوت نداره دست من. نگو ها من الفا داره میکنم برم خر آورد بیاره. بابا شیر و مادر شما بابا من گردنم بعد من گفتم بابا ما برابر یک سر سوزن عقل کمال ندارم. واقعا پر عقل کمالیم بابا عقل کمالا خو کامل بدیم به من. کنیان من چیکار کردم؟ میفهمی اشته تالار انتخاب کردیم پایه نداره. میتونه دیگه. ها به مردم که نمیگم میفهمی تال ما کو به زیت جای نرفتیم دمی که بریم بابا اینجا بس که چک زما قیافه میگیریم. به نگاه یاد داری قیافه گیری. سی باور کنیم بابا اینجا برای رنج آدم گل میشه. حالا بخیر. کجا برم؟ برم خر آورد. خره. خب خرسیار بیارن خر میشه. هر کدوم میاری بیار. دنیا وردا بیاره کنی الفا کن بده. خوبه. بابا ایت برم از یا نخره برم نزدیکتره. نخره برو دیگه نزدیکتره دیگه. خاطر ما مال عزی برآمدیم. بابا خیلی شده. مامان امروز خیلی بابا وقتی بابا سلام علیکم. علیکم. مونده نباشید. کجا بدی پیجی جان؟ هیچی. برفته بودیم کمکی. رمین مجلس. کمکی با خود خوشی می بخری. رخت کوشی. بابا چی میگی؟ من بیام که به شما بگم پول بده. پول بدم. ها پول برای چی؟ پول برای کوش برای واسکات برای رخت. خود چند پول بکر داری؟ که ما بفهمم. بابا هرچی بیشتر بدی خوب. نه چند بکر هرچی داری؟ بیشتر بیتر. یکنیم هزار. یکنیم هزار؟ ها یکنیم هزار برای چی میگی تو؟ ها یکنیم هزار برای چی میگی؟ برای خود خودم که رخت لباسی خوب بخرم. رختام که به خیاطه واسکات و کوش مگرم بخرم. خب ها همه یکنیم هزار ماه. ها دیگه بابا. همه دکان که خوب بسازی. چیکار کنی؟ آخه من آنی کوشم که چند نخ میشه. خب بابا شما تا ما خیلی فرق داریم. و این مجلس بروز نیه که مردم ببینه و شه چرا تزد نکن شما. باشه یکنیم بابا هزار درو. پا بده بخوای بابا من میکنیم از پا کجا بیارم بدون؟ ما به شه روز چی کردم با خوارسی داده منه. نستونم به خب باشه عروسی داده تو. کش واسکت نستونم.
خوب واسکاتی به 200 میدم خو یک واسکاتی بله بسو بابا 200 جفت کوش به 300 میدم خوب است دیگه ماما نورو اون روز می 10 کوچ و رخت و اسکاتی خریدو کوکو جون اگه باشه آدم هر چی دل آدم واسه شدم میستونه بابا باشه نه باشه چیکار خالصی داده نه تکه خونه هستندی آخه تکه کوبستون خیاطیه خب اما 300 پول نیست 300 پول خیاط 200 دیپا واسکاتی بابا 300 دیپا جفت کوشی بابا خونه میکنیم 200 دیپا واسکاتی نمیدم ماما نورو حال پول بده بابا ایت کارا نکن من واسکات بر خود چند استونو 120 پیسونو بابا شما پیرمرد شدین من پیرمرد شدم حال پول بدن که دیر میشه دیگه من بگیرم اینو 100 دارم چنده 900 بابا کم اینا ها ماما نورو با 900 چی میشه بابا میگم دیگه پیش خونه ندارم یک کوش مال بابا 700 روپیه چنده 700 روپیه چه وقت 300 بسیم چیکار میشه کوش 300 هم بدید بابا خب کوش میستون که کار ده بابا اما ماما نورو یک جوری بگیره چبلی همینا بودنی دارم نیستی پیش دیگه پول ویلا کم ندارم پیش خو بابا اینا کم نکنه سختی برو سگا مادر تو پول شب خوب است مادر ما مادر گفت مگه پول دادم تو پیش بابا خو سرگردان نشو خب میگم دیگه من ندارم دیگه پیش خو بگم میفهم یا نه خب ما واسه چی بستم پول خیاطی بودم خو کش بستم یا لباس یعنی سردل داری تو واسکاته یعنی سردل داری بخدم برای بخدم یاره بابا خیلی سختی بودین بریم کجی نو ساده وقت دیگه برو وقت برو بله کش 700 بگی ما که ما بخو بستون 700 به قیمت کشاه به 200 به خود جفت کش بستو که به 3 سال اپاتون هفته که